قدم رنجه فرمودین قربان، قدم روی چشم من گذاشتین، امیدوارم پیشمرگتون بشم. بفرمایین به احترام مقام شامخ مدیریت بپا. خیلی خوش اومدین، مشرف فرمودین. خوش اومدین قربان، خوش اومدین. بشینین بچه های من، بشینین. قربان، این طفلک های معصوم منتظر سخنان وزین و گرانمایه جنابالی هستن. لطفاً لطف فرموده و چند کلمه این بچه ها رو مستفیض بفرمایید. خواهش میکنم بفرمایید. من اومدم اینجا تا برای شما آرزوی موفقیت داشته باشم و بگم اگه میخواین مدرسه، مقام محترم وزارت و پدر مادراتون خوشحال بشن، درس بخونین. و وای به حالتون اگه نخونین. میدم آقای ناظم پوست از سرتون بکنه. همین. سلام آقا. سلام. خوب گوشاتو واکن. اگه تو مدرسه، تو کوچه و خیابون یا پیش همشاگردیات یا معلمات یا هر کس و ناکس بروز بدی که آقا تو خونه ما قایم شده، فکتو با سوزن میدوزم به هم، بعد چهار شقت میکنم و به چهار دروازه شهر آویزونت میکنم. به هیچ کس نگفته آقا و به هیچ کس هم نمیگه آقا جون. تو خودت هم همینطور. چشم. عمه جون ناراحت نشی. یا چشم، اگه بفهمن میریزن تو خونه، هم باباتو میگیرن میبرن، هم برای ابرام خان مسئولیت درست میشه. به کوری چشم کودتاچیا باید درس بخونی، قبول بشین، برین دبیرستان، برین دانشگاه. پس چی؟ آقا جون. جانم، واسه اینکه آدمای تحصیل کرده بیشتر بشن، واسه اینکه دوران بی فضیلتی دایی، عمرش به سر بیاد. من عبدالصمد یه فکر عالی کردیم. بیجا کردیم؟ همین یه نفر واسه هفت پشتمون بسته، دیگه لازم نکرده شما وارد سیاست بشین. ما که نمیخوایم وارد سیاست بشیم زنده ای. پس چی؟ دو نفر از همشاگردیامون درسشون ضعیفه، میخوایم شما با اجازه شما بهشون درس بدین. آقا جون. بابا. چیه بابا جم؟ همشاگردیام دارم میان. اشکالی نداره، بگو بیام تو. اومدن آقا جون. سلام جونم. سلام. سلام پسرم، خوش اومدین. علیک سلام. سلام آقا. سلام آقا.
شما چرا اون روی سکه رو نمیبینین؟ 20 تا پسر بچه هستن، سر و صداشون ریخت و پاششون، آمد و شدشون توی محله. میترسم وضعی پیش بیاد که زبونم لال بدتر لو بریدا داشت. یا خدای نکرده به گوش ابرام خان برسه. آدمی زاده، اگه چشمشو ببنده و دهنشو باز کنه بگه تو حالا پناه دادم، الانم برو برای خودت فکر یه جای دیگه باش، اون وقت چه خاکی به سرمون بریزیم؟ بچه ها میخوان باهاتون حرف بزنن دایی. تا تیکه تیکت نکردم همشونو بیرون کن برن ور پریده. اگه اونا رو بیرونشون کنم خودم هم باهاشون میرم. منم همینطور. چقدر خوب می شد یادم همیشه در سن و سال بیخبری باقی می ماند.